جون مرغ و خروسات برات مهمه؟ پس این 3 غذای ممنوعه رو دور بریز. سلام، حالتون چطوره؟ امروز میخوام 3 از مهمترین غذاهایی که نباید به مرغ و خروساتون بدین رو بهتون معرفی کنم. خب اولی شیرینی و شکلات سمی و خطرناکه، برای قلب و سیستم عصبیشون اصلا خوب نیست. دومیشم غذای مونده و فاسد پر از میکروب و سم، مسمومیت غذایی، خداحافظی با تخم مرغ. سومیشم نمک زیاده، تشنه‌شون میکنه، باعث اسهال میشه و تعادل آب بدنشون رو به هم میریزه. دوست من، اگه از اکسپلور میای پستم رو لایک کن، پیجم هم فالو کن. من برای تک تک این اطلاعات کلی زحمت کشیدم. حالا بریم برای ادامه. و در آخر یه جمع‌بندی: سلامتی مرغ و خروساتون رو جدی بگیرین. یه تغذیه سالم رمز یه گله شاد و تخم‌گذاره. شما چه تجربه‌ای در مورد تغذیه مرغ و خروساتون داری؟ توی کامنت ها برامون حتما بنویسید. مرسی که همراه منی.